درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 16 آبان 16 نوامبر و این هم 33مین گزارش آپوزیتی که خدمتتون تقدیم میکنم. خبر اصلی رو که همتون میدونین، دونالد ترامپ پیروز شد در رقابت‌های انتخاباتی ایالات متحده بعد از تمام بالا و پایین ها و بعد از تمام اون هیجاناتی که داشت این رقابت های انتخاباتی که واقعا بی‌نظیر بود. حداقل تو این 21-2 سالی که من آمریکا زندگی میکنم هیچ وقت شاهد همچین چیزی نبودم، هیچ وقت اینجوری نبود. چرا؟ رقابت های انتخاباتی معمولا پر حرارت بود ولی به این شکل نبود. اولین باره که یک رئیس جمهور آمریکا 4 سال ریاست جمهوری است، بعد انتخاب نمیشه، میره 2 مرتبه 4 سال بعدش برمیگرده. یعنی این اتفاق هیچ وقت نیفتاده تو تاریخ آمریکا. این اولین بار هست و اولین بار هستش که تمام جریان رسانه‌های غالب بهش حمله میکنن به یه آدمی و اون برخلاف همه این روند داره حرکت میکنه و انتخاب میشه، میتونه برگرده بره تو کاخ سفید. خیلی اتفاق بزرگی افتاده. به نظر من شاید یه نقطه عطفی در تاریخ آمریکا باشه این اتفاقی که الان افتاد و خب الان هم آمریکا هم به هر حال ابرقدرت بزرگ دنیاست و ابرقدرت اول اقتصادی و سیاسی دنیاست. قطعا هر اتفاقی که در آمریکا میفته بقیه کشورها هم از اون متأثر خواهم بود، تأثیر میگیرن حتما. حالا ببینیم چی میشه. همین الان، یعنی در همین 24 ساعت، من 24 ساعت هم نشده، کمتر 24 ساعت، من فکر میکنم که تأثیراتی داشته. بریم به سراغ ویدیوها. خب اولیش اون ویدیویی که دونالد ترامپ اینجوری اعلام میکنه، تو اون جایی هستش که طرفداران ترامپ هستن و وقتی اعلام میشه که میگه من برگشتم به کاخ سفید، همه خوشحالی میکنن و بعد هم این تصویر هم تصویر نیویورک پست هست که نوشته he has done it again، یعنی 2 مرتبه تونست انجام بده. خیلی کار بزرگی بود این کاری که کرد، واقعا عجیب بود، واقعا این انرژی این آدم. نتایج انتخابات هم به این ترتیب، تا البته بیشتر از این هست، 300 خورده میشه طرف الکترال ووت ترامپ، به علاوه اون 3 تا ایالت صورتی رنگ که میبینیم اون پایین هستن، ایالت آلاسکا، نوادا و آریزونا. اینا هر کدوم یکی 6 تا، یکی 10 تا، یکی دیگه 3 تا الکترال اضافه میشه. خلاصه رقم به حدود 310 تا فکر می‌کنم میرسه وقتی که اینا بهش اضافه میشه و این هم خودش یه رکوردی بود در نوع خودش و این هم نقشه به هر حال پیروزی دونالد ترامپ بود و این تصویر هم تصویر به یاد ماندنی هست از تیتر مقاله نیویورک پست در نیویورک. تیتر روزنامه، یک روزنامه هست. نیویورک پست از به مثلا مشهوری نیویورک تایمز نیست و دست راستی از فرق داره با نیویورک تایمز. بریم به سراغ توییتر، طبق معمول ببینیم در توییتر چه خبر بود. خب به صورت طبیعی این پیروزی دونالد ترامپ موضوع، شاید یکی از موضوعات اصلی بود که مردم راجبش حرف می‌زدن توی توییتر و پست‌های بسیار زیادی شد و لابلای این پست‌ها مطالب جالبی هم در ضمن منتشر می‌شد که حالا به بعضی از این مطالب من اشاره می‌کنم. یکی دیگه از موضوعاتی که خیلی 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 راجبی صحبت شد، مسئله نقش ایلان ماسک. خود توییت های ایلان ماسک، نقش بهش میگن اکس فاکتور اکس یا همون توییتر و توییت های ایلان ماسک. 2 تاشو توییت های خیلی جالبی زد. یکیش این
تصویر معروفی هستش که اون سینکر رو باش وارد توییتر شده باش، حالا تو وایت هاوس هم نشون میده که این سینکر رو میخواد ببره و خلاصه منظور این هستش که یعنی قراره اونجا رو هم تمیز کنن همونجوری که توییتر رو تمیز کرد. و تصویر دیگه یعنی توییت دیگه هم که زد این بود که میگه که یعنی مثل موشک پرواز خواهیم کرد، خیلی روحیه بخش بود. و بریم به سراغ اکس فاکتور یعنی توییتر فاکتور. این هم خیلی راجعش صحبت شد در توییتر و راجع به اینکه خب خود ایلان ماسک واقعا چه نقشی داشت، چه سهمی داشت در این پیروزی دونالد ترامپ. و این هم اتفاقات تازه و عجیب غریبیه که هیچ وقت در تاریخ آمریکا سابقه نداشته. البته خب اینترنت کلا یه چیز تازه‌ای هست، ولی خب از دوره اوباما هم اینترنت نقش داشت در پیروزی رئیس جمهور، اما نقشی که این دفعه داشت و برخلاف جریان غالب رسانه‌ها بود، این اون چیز تازه بود، اون اتفاقی بود که هیچ وقت نیفتاده بود تو آمریکا. به هر حال دونالد ترامپ انتخاب شد ساعت مثلا 12 شب، 1 صبح، 2 صبح به وقت شرق آمریکا اعلام شد، مسجل شد پیروزی دونالد ترامپ. با اینکه رسانه‌ها سعی می‌کردن نگن، با اکراه خلاصه اعلام شد و شاید اولین جایی هم که اعلام کرد فاکس نیوز بود فکر می‌کنم. و بعد از اون هم مسئله اون معروف هستش که خب مثلا رئیس جمهور میاد بعدش یک سخنرانی پیروزی میکنه. سخنرانی پیروزی دونالد ترامپ حدود 20 و چند دقیقه طول کشید. من فرصت نکردم اینو براتون قسمت جالبشو در بیارم، یه دور گوش کردم، خیلی سخنرانی جالبی بود، 20 و چند دقیقه است، خیلی روحیه بخشه و باز هم اشاره کرد به اینکه می جنگه برای مردم آمریکا و با این سیستم فاسد خواهد جنگید برای مردم آمریکا، برای اینکه مردم آمریکا لیاقتشو دارن. و خلاصه بعد از جی ونس هم دعوت کرد که بیاد 2 دقیقه هم 2 دقیقه هم کمتر، من میذارم براتون کل سخنرانی. یعنی به اصرار ترامپ اومد پشت پودیوم و فکر کنم بوده 1 دقیقه صحبت کرد که حالا با هم گوش میدیم به صحبت جی ونس. Well, Mr. President, I appreciate you allowing me to join you on this incredible journey. I thank you for the trust that you placed in me. And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America. And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership. Well, Mr. President, I appreciate you allowing... خب گفتش که اول تشکر کرد از ترامپ که منو دعوت کردی به این سفری که داری انجام میدی که با همین کار انجام بدیم، و گفتش که ما برای شما میجنگیم، مبارزه میکنیم برای رویاهای شما، برای آینده فرزندان شما، و این بزرگترین بازگشت سیاسی بودی که در تاریخ آمریکا اتفاق افتاده و درست است. گفتم این بی سابقه است، هیچ وقت نیفته، فکرم نمی‌کنم هیچ وقت دیگه همچین اتفاقی بیفته، چون اینقدر تفاوت و اینقدر تقابل هیچ وقت نبود. امیدوارم دیگه پیش نیاد، واقعا امیدوارم که برگرده سیاست آمریکا به اون ریلی که باید باشه. هر دولتی، هر حکومتی باید در خدمت مردمش باشه در وهله اول، و خب آمریکا هم از ابتدا با این نیت اصلا تشکیل شد. با انگلستان جنگ استقلال کردن و جدا شدن از انگلستان و با این نیت اصلا این دولت تشکیل شد. برای همین هم خیلی متفاوت بود، ولی خب یه جورایی دزدیده شد به وسیله یه سری آدمای طماع، یه سری آدمایی که سیرم نمیشن هیچ وقت، بانکداران بزرگ دنیا، از خانواده راثشایلد تا خانواده جی پی مورگن و راکفلر و اینا که دیگه یه جورایی میشه بچهای اونا. یعنی بچه از نظرم کاری میگم، نه اینکه خونی، نه. و
بعد از این سخنرانی، یعنی خبر دیگه‌ای که مهم بود این بود که کامالا هریس هم بعد از شکست سخنرانی نکرد، نیامد سخنرانی بکنه و اینم به هر حال مورد توجه قرار گرفت کاربران و هدکوارترش. در ضمن این آقای شخصی که مسئول هدکوارتر کامالا هریس هست، این کامالا هریس کنسل کرد سخنرانیشو و اون ایشون به اصطلاح مسئول هدکوارتر کامالا هریس هست، اومد اعلام کرد گفت امشب نمیاد صحبت کنه ولی فردا میاد. تا الان من ندیدم، راستش بخواین الان ساعت 4 بعد از ظهر هست، من ندیدم، شاید هم اومده من ندیدم، ولی فکر نمی کنم تا الان سخنرانی کرده باشه. و اما یه موضوعی که خیلی توجه کاربران به خودش جلب کرده بود که این تصویر هست که خیلی توییت های پست های زیادی راجبه شد، این بود که توی همین گزارشگران CNN یه دفعه متوجه شدن که این خانم کامالا هریس حتی توی یه کانتی، حتی توی یه منطقه کوچیک هم، میبینید این تصویری که میاد این هست تصویر هستش، حتی توی یک منطقه کوچیک در آمریکا هم از جو بایدن پیشی نگرفت، یعنی به اندازه جو بایدن هم رأی نیاورد و این خیلی مسئله به نظر من مهمی هست. البته اونا خواستن بگن یعنی خب از جو بایدن کاندیدای موفق‌تری بهتری بود، اما این میتونه نشانه یه چیز دیگه‌ای هم باشه. این موضوع میتونه نشانه این باشه که خب اون دفعه قبل که بایدن مثلا 70 میلیون رأی آورد تقلب شده بود دیگه، و یعنی دموکرات‌ها هم رأی دارن که الان کامالا هریس آورده، یعنی مثلا کالیفرنیا هم که رأی دادن اونجا هم به اندازه جو بایدن رأی شمرده نشده و این مسئله تازه‌ای بود در تمام این ایالت‌هایی که آبی شده بودن و الان قرمز شدن. خب این اتفاق بعد واقعا واکاوی بشه ببینیم خب چی شد واقعا، داستان چی بود. اینا که انقدر ادعا میکردن که خب داستان اصلی این بود که همه چی خراب شد دیگه، همه مردم دیگه باور کردن و دیدن که تمام تبلیغاتی که ضد ترامپ میشد دروغ بود، به وسیله رسانه‌ها داشتن به خورد مردم میدادن و سعی میکردن مردم رو با ذهن مردم کنترل کنن. سپاسگزارم از دوستانی که کمک میکنن، امید گرامی و آرمین، سپاس از کمکتون. و قبلش هم یک اکانتی هست به اسم گاو دیروز، سپاسگزارم. و برگردیم به بحث خودمون. خلاصه این ماجرایی که هیچ جایی در آمریکا به اندازه انتخابات قبلی کامالا هریس رأی نیاورده، این به نظر من این موضوعی که بعد راجبش تحقیق بشه، ببینیم خب چه جوری بود اون دفعه جو بایدن انقدر رأی آورد. به نظر من یکی از نشانه‌های تقلب همین بوده. و اما از اصطلاح پیامدهای انتخاب دونالد ترامپ، اول خب طبق معمول تبریکاتی بود که رسید. یکی از تبریکاتی که خیلی مورد توجه کاربران قرار گرفت تبریک نتانیاهو بود که تبریک گفت به ترامپ بابت اینکه 2 مرتبه برگشت و به نظر نتانیاهو آمریکا به ریل خودش برگشت. این هم تصویر توییتی است که خود نتانیاهو زد و خلاصه عکسای زیادی از این نام منتشر شد توی همین صفحه، توی پست‌های مختلفی که در توییتر انجام شد. و بعد از این راجب رئیس جمهور السالوادور هم تبریک گفت، جز اولین آدمایی بود که تبریک گفت. زلنسکی هم تبریک گفت که حالا من میذارم مورد زلنسکی واسه اون آماده کردم. ولی قبل از اینکه به زلنسکی بپردازیم یه صحبتایی یکی از آقای نیک ادمز، یکی از مفسرینی که در CNN هست و اتفاقا اینا خب تو CNN اینجوری بود که همش من 1-2 دفعه جایی بودم دیدم اینجوری بود که یه چند نفر میشستن دور یه میز و شروع میکردن ترامپ رو یا مسخره کردن یا اینکه ازش ایراد گرفتن.
یعنی حتی یه نفر دیگه سر این میز نبود، سر این میز گردشون که 4-5 نفر نشسته بودن نبود که بیاد بگه نه بابا اینو شما مثلا دارین دفاع کنه از ترامپ. نبود، همینجور خودشون یه سره با هم دیگه داشتن انتقاد میکردم. حالا ایشون یکی از فکر میکنم، من میگم ندیدم خودم برنامه‌های CNN، چون این تیکرم بریدن توی توییتر گذاشتن، زیاد پستای زیادی شده بود. این تیکر در بودم طول مثلا بوده 2 دقیقه صحبت میکنه، من 2 تا تیکه 30 ثانیه‌ایشو براتون میذارم، با هم گوش میدیم و بعد برمیگردیم صحبت میکنیم. This is a mandate. He's won the national popular vote for the first time for a Republican for the first time since 2004. This is a big deal. This isn't backing into the office. This is a mandate to do what you said you were going to do. Get the economy working again for regular working class Americans. Fix immigration. Try to get crime under control. Try to reduce the chaos in the world. This is a mandate from the American. This is a mandate. Is one. خب میگه که مردم آمریکا یه چیزی رو میخواستن که به صورت همگانی رفتن انجام دادن، مثل که وظیفه‌ای باید انجام میدادن، مندتوری بود انگار که باید میرفتن این کار انجام میدادن، انجام دادن بدون اعتنا به این رسانه‌ها. البته حالا در ادامه اینو میگه، ولی میگه که مردم به هر حال با یه سری مشکلاتی دارن دست و پنجه نرم میکنن و این قولهایی بوده که ترامپ بهشون داده، حالا اومدن برای همین رفتن به ترامپ رای دادن و در حقیقت اینا مسائلیه که کاملا هریس بهش نپرداخت. چرا؟ چون خودش میرفت زیر سوال، چون این مشکلاتی که مردم دارن نتیجه عمل کرده کاملا هریس و جو بایدنه. به هر حال این 2 نفر در رأس سیستم مدیریتی کشور قرار داشتن و این اتفاقی که برای مردم افتاد، مسلما اونا نمیان بپذیرن که خودشون این کاری کردن، برای همین درست بهش نپرداختن و حالا اینجوری شد دیگه، رأی ها به این ترتیب شد. و قسمت دوم صحبت‌های نیک ادمز هم با هم گوش بدیم. As the revenge of just the regular old working class American, the anonymous American who has been crushed, insulted, condescended to. They're not garbage. They're not Nazis. They're just regular people who get up and go to work every day and are trying to make a better life for their kids, and they feel like they have been told to just shut up when they have complained about the things that are hurting them in their own lives. I also feel like this election, as we sit here and pour over this tonight, is something of an indictment of the political information complex. I mean, we've been sitting around here for the last couple of weeks, and the story that was portrayed was not true. I mean, we were told Puerto Rico was going to change the election. Liz Cheney, Nikki Haley voters, women lying to their husbands. Before that, it was Tim Walz in the camo hats. Night after night after night, we were told all these things and gimmicks were going to somehow push Harris over the line, and we were just ignoring the fundamentals. Inflation, people feeling like that they were barely able to tread water at best. That was the fundamentals of the election. And so و اینجا همون قسمتی بود که در حقیقت داره خودشون رو نقد میکنه، میگه ما اینجا به موضوعاتی پرداختیم که اصلا موضوع مردم نبود و هی ما اومدیم این چیزا رو گفتیم و فکر میکنیم که داریم مثلا به کاملا کمک میکنیم یا مثلا داشتیم کمک میکردیم بهش، ولی در حقیقت داشتیم نادیده میگرفتیم مشکلات اصلی مردم ها که چند تاشو گفت. موضوع دیگه که خیلی توی توییتر توی این امروز بهش پرداخته شد مسئله رابرت کندی و صحبتی که میدونید رابرت کندی دغدغه اصلیش سلامت مردم آمریکاست و اصلا این ماگا که میک امریکا گریت اگین هست رو تبدیل کرد به ماها، یعنی میک امریکا هلتی اگین، آمریکا رو 2 مرتبه سالم میکنیم، سلامت رو برمیگردیم و ترامپ هم ازش حمایت کرد، یعنی دوتایی از هم دیگه حمایت کردن و این هم یکی از جاهایی که رابرت کندی خب قطعا باش دست و پنجه نرم خواهد کرد در 4 سال آینده FDA هست، Food and Drug Administration، سازمان غذا و داروی آمریکا، که راجع به اینم توییتای بامزه‌ای شد، میذاریم با هم چند تاشو با هم میبینیم. رابرت کندی یه صحبت جالبی هم که یکی از توییتای خیلی با میبینید این تصویر جک نیکلسون هست که در فیلم معروف شاینینگ، یه فیلم ترسناکیه
خیلی معروفی است در دنیا، آقای استنلی کوبریکس این فیلم رو کارگردانی کرده. این فیلم هست، این تصویر جک نیکلسون است و خلاصه گفتن یعنی الان رابرت کندی مثل این شاینینگ، مثل این شخصیتی که تو اون فیلم جک نیکلسون نقش بازی میکرد وارد میشه اینجوری لای در FDA یا همون سازمان غذا و دارو رو باز میکنه و میره سراغشون که خلاصه در حقیقت راه فسادشون رو میبنده. حالا اینجا یه تیکه از صحبت‌های خود رابرت کندی رو با هم دیگه میشنویم، ببینیم که رابرت کندی چی گفت در این زمینه خودش و چون اینم جزء همون توییت ها بود. یه دقیقه میشنویم بعداً برمیگردیم. You say clearing out corruption in your terms. Would that mean clearing out the top level federal service workers that are currently at the FDA and the CDC? In some categories, I would say. What does that look like? Yeah. In some categories of workers, there are entire departments, like the nutrition departments at FDA, that have to go. That are not doing their job. They're not protecting our kids. Why do we have Fruit Loops in this country that have 18 or 19 ingredients, and you go to Canada and it's got 2 or 3? Would you eliminate any of the agencies? To eliminate the agencies, as long as it requires congressional approval, I wouldn't be doing that. And I can get the corruption out of the agencies. This is what I've been doing for 40 years. I've sued all those agencies. I have a PhD in corporate corruption, and that's what I do. And once they're not corrupt, once Americans are getting good science and are allowed to make their own choices, they're going to get a lot healthier. You say clearing out the corruption. خب این ازش میپرسه، میگه که خب مثلا میخوای بری ببندی اونجا رو، میگه که نه، بعضی از دیپارتمنت هاش که کارشو درست انجام نمیده اینا باید برن اون دیپارتمنت ها، و میگه که میخوای حذف کنی، میگه که نه ببین من اصلا مدرکم پروفسور پی اچ دی مو توی مقابله با فساد کورپوریشن ها گرفتم. میگه قسمت فسادش باید از بین بره، فسادش باید از بین بره، که این فساد رو قبلا تو سخنرانیاش توضیح داده، خیلی دقیق میدونی که باید چی کار کنه اونجا، چون سالهاست داره روی این موضوع کار میکنه. 2 مشاور خیلی خوب داره، اون برادر خواهری که کیسی مینز و یه برادرش اسمش یادم رفته، اینا خیلی دقیق خودشون پزشک هستن، خودشون یکیشون برادره برای یه شرکت غذایی کار میکرده و یعنی در سطح بالا، در مثلا وکیلش بوده همچین چیزی، و اون خواهرم خودش داشته پزشکی میخونده، یه دفعه میاد بیرون دیگه وقتی میبینه که درست، یعنی خود این سیستم فساد غذا و دارو حتی رفته توی دانشگاه، تو سیستم آموزش پزشکان هم وارد شده، به اونجا هم رسیده. و این خیلی به نظر من ریشه‌ایه، این درست کردن این قسمت خیلی ریشه‌ای جلوی بسیاری از فسادها رو میگیره و به نفع مردم تمام میشه. امیدوارم که موفق بشن و این بعدشون عمل کنن بشه. این هم موضوع خیلی مهم دیگه ای بود و اتفاق خیلی مهم دیگه ای که با اومدن ترامپ میفته، میتونه بیفته. بعد ببینیم که چطور میشه، چقدر به تحقق میپیونده. دفعه قبل ترامپ تقریبا بیشتر چیزی که گفته انجام داد، حالا ببینیم این دفعه هم همونطور میشه نه. و بعد تبریک گفتن زلنسکی هم با هم دیگه توییتاشو میبینیم. خب این مقدار یکی از وعده های ترامپ این بوده که من جنگ اوکراین رو تا قبل از اینکه برم تو کاخ سفید تمام میکنم حتی. خب این خیلی ادعای بزرگی هست و در مورد این هم صحبت شد توی توییتر که دیگه توی این برنامه بهش نمیپردازیم. سپاسگزارم از توجهتون. من دیشبم قول داده بودم که دیشب براتون برنامه بذارم، ولی ساعت 3 و 4 صبح بود، دیدم که الان من فقط باید بیام بگم که ترامپ پیروز شد، دیگه چیز دیگه ای نیست. منتظر شدم که سری اخبار دیگه بیاد که همه رو با هم جمع بکنم و بهتون تقدیم کنم. سعی میکنم اون سخنرانی پیروزی رو اگر خبرهای دیگه کمتر بود، یه خبر دیگه که یادم رفت فعلا بگم، تأثیری بود که روی ایران گذاشت. اول از همه خبرگزاری ای پی هم گزارش داد دلار از مرز 70,000 تومان گذشت در ایران و فکر میکنن که به خاطر نتیجه انتخابات در آمریکا بود. این هم فکر کنم که خبریه که شاید مورد توجهتون قرار بگیره و سپاسگزارم از اینکه بیننده این برنامه بودین
بعد بدرود.